سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این برنامه میخوام از اقداماتی که پهلوی‌ها واسه ایران انجام دادن و اقداماتی که جمهوری اسلامی ایران انجام داده صحبت کنم. پس با من همراه باشید. خب میریم به سراغ دوران پهلوی، کاری که شاهنشاه ایران محمد رضا شاه و همینطور پدرش برای ایرانی ها انجام دادن. خیلیا از نسل جدید نمیدونن این اقدامات چیه، پس با هم یه مروری به اون اقدامات میکنیم و بعد میایم سراغ جمهوری اسلامی ایران، خمینی و خامنه ای و اقدامات اونها رو هم با هم دیگه بررسی میکنیم که البته هیچ کاری هم نکردن. محمد رضا شاه پهلوی همانند پدرش در طول پادشاهی 37 ساله خودش اقدامات زیادی برای ایران انجام داد. پاره از اون اقدامات شامل اینها است: از جمله ساخت میدون و برج شهیاد به عنوان نماد شهر تهران که همون برج آزادی کنونیه، ساخت دهکده المپیک و مجموعه ورزشی آزادی که اون زمان بهش میگفتن آریامهر تهران که شامل ورزشگاه 100,000 نفری فوتبال، سالن 12,000 نفری، سالن تیراندازی، پیست اسکیت، پیست اتومبیل رانی، پیست موتورسواری، دریاچه برای ورزش‌های آبی، پیست کارتینگ. این مجموعه شامل 5 تا سالن بسکتبال، والیبال، وزنه برداری، کشتی، تیراندازی، زمین تنیس، کمپ تیم ملی فوتبال، مجموعه سوارکاری، استخر آزادی، ورزشگاه دوچرخه سواری، چند زمین فوتبال، چند زمین بسکتبال و کریکت، جاده تندرستی و کوفت و درد و زهرمار دیگه می باشد. تأسیس شرکت هواپیمایی ایران یا همون هما که قدیمی ترین خط هوایی خاورمیانه محسوب میشه. موافقت شاه با برگزاری همه پرسی در بحرین که نتیجه اون باعث جدا شدن بحرین از خاک ایران شد. استقرار حاکمیت ملی ایران بر جزیره‌های تنب بزرگ، تنب کوچک و ابو موسی و تثبیت قدرت و حاکمیت ملی ایران و نیروی دریایی شاهنشاهی در خلیج فارس، آزادسازی آذربایجان و کردستان از دست تجزیه طلبانی که از طریق شوروی وارد ایران شده بودند و تلاش می‌کردند تا این شهرها رو تجزیه بکنن، برگزاری جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی برای نشون دادن تاریخ برجسته و پیشینه باشکوه فرهنگی ایران در عرصه بین‌المللی، انجام انقلاب سفید و اصول 19 گانه اون مثل اصلاحات ارضی و پایان دادن به نظام ارباب رعیتی حاکم در ایران، ملی شدن جنگل‌ها و مراتع ایران، ملی کردن آب‌های کشور، سهیم کردن کارگران در سود خالص کارخانه‌های صنعتی و تولیدی، تأسیس سپاه بهداشت، سپاه دانش، سپاه ترویج و آبادانی، تحصیل رایگان و اجباری برای همه، تغذیه رایگان برای کودکان خردسال در مدرسه ها، تغذیه رایگان شیرخوارگان تا 2 سالگی با مادران، پوشش بیمه های اجتماعی همگانی برای همه ایرانیان، تأسیس کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان برای پر کردن خلأ آثار و محصولات فرهنگی برای کودکان و نوجوانان، اصلاح قانون انتخابات ایران و اعطای حق رأی به زنان و حقوق برابر سیاسی با مردان که با مخالفت شدید روح الله خمینی مواجه شد. خیلی جالبه که روح الله خمینی اون زمان مخالفت کرد، چند سال بعدش توی نوفل لوشاتو تو مصاحبه های خودش میگفت من اگر رهبر ایران بشم فقط یک رهبر در واقع از دورم، کاری توی هیچ مسائل کشور نخواهم داشت، یک رهبر معنویم و من هم موافق در واقع حقوق برابر زن با مردم. اینجا داشته میگفته مخالفم، اونجا واسه این که بتونه توجهات مردم رو و کشورهای خارجی رو جلب بکنه برای اینکه بیاد و رهبر این کشور بشه، گفته نه من موافق قانون برابر با زن و مردم و حتی زنها هم میتونن رأی بدن اگر من رهبر ایران بشم و هیچ مشکلی من برای کشورهای خارجی از جمله آمریکا ندارم و من منافع آمریکا رو تو ایران دنبال میکنم و همه این حرفا رو زد برای اینکه بتونه بیاد رهبر بشه. تغییر مبدأ تاریخ ایران از هجری خورشیدی به آغاز پادشاهی کوروش بزرگ، افزایش سطح قدرت نظامی ارتش ایران به یکی از نیرومندترین و برترین قدرت‌های نظامی در خاورمیانه و جهان، تأسیس اوپک به دست محمد رضا شاه بوده، اوپکی که الان اتحادیه صادرکنندگان نفته، این توسط شاه انجام شده. تأسیس دانشگاه صنعتی آریامهر که همون دانشگاه صنعتی شریفه، تأسیس پلی‌تکنیک تهران یا همون دانشگاه امیرکبیر، دانشگاه صنعتی آریامهر اصفهان که همون دانشگاه صنعتی اصفهان امروزه، دانشگاه ملی ایران که الان دانشگاه شهید بهشتی بهش میگن، دانشگاه فرح پهلوی که الان دانشگاه الزهرا بهش میگن، دانشگاه پهلوی که الان دانشگاه شیراز بهش میگن، دانشگاه جندی شاپور که الان دانشگاه شهید چمران بهش میگن. همه دانشگاه‌ها از جمله دانشگاه تهران،
کار این آقا بوده. در زمان او نیروی هوایی شاهنشاهی ایران از قدرتمندترین نیروها در دنیا شد و ارتش ایران از یک ارتش ناکارآمد در زمان رضا شاه به ارتشی کارآمد تبدیل شد. بگذریم از خدمات بسیار زیاد دیگه‌ای که توسط خودش و همسرش برای ایران صورت گرفت، اما زمانی که شاه داشت فوت می‌کرد ببینید که چی گفته به کسی که همیشه همراه شاه بوده. همه برنامه این بودش که بالاخره شاه از غیر معلوم مانع همه چی بود برای آمریکا، پس باید این آدم بره تا اینکه همیشه ساکت بشه. همشون دست به دست هم دادن، همشون تمام بعدا با هم دست به دست دادن که یه آدم محجوبی رو، یه آدم وطن پرستیش که داره شکی نیست، هر ایرادی هم که داشت ممکنه داشته باشه، ولی یه آدم وطن پرستی رو به این خفت، به این ناراحتی از من ببره که گریهش بگیرین آدم بگه من کجا بریم حالا. خیلی برای من بدترین روزای زندگیم مرگ زنم بود، مرگ مادرم بود و مرگ اعلیحضرت. خیلی برای من مشکل بود اعلیحضرت رو اونجور ببینم در اونجا که آمده نشسته، تمام لوله ها رو از بدنش باز کرده بودن. یه روز قبل از مرگش بود و بعد گفتم که همطور که گفتم ایران میریم و گفت نه و اینا. اعلیحضرت گفت من برای چی به ایران برگردم؟ شما بگید که اگه من اشتباه کردم، خیلی خوب ممکنه اشتباهات هم کردم، خیلی اشتباه میکنم، ولی من بپرسید من چه کار کردم برای اینا، چه کار بودش که من نکردم در این مدت برای من میکردم. آقا چرا این ملت پشتشو به من کرد؟ گفتم اعلیحضرت این ملت میدونید چرا پشت به شما کرد؟ این کاراکتر بشر اینه و من خدمتتون عرض کنم، من یک روزی همینطوری بهشون عرض کردم، من یک روزی در هواپیما که میرفتم روزنامه نوی سوریش سایتونگ خوندم که یکی از روزنامه‌های وزین سوئیسه که در دنیا خیلی معروفه. یه مقاله نوشته بود راجع به سوئد، یک مملکتی که تمام مقررات که در اونجا وضع شده برای راحتی مردم هستش، ولی از همه جای دنیا خودکشی در سوئد بیشتر از همه. هیچ جا به اندازه سوئد خودکشی نداره. میدونین چرا؟ برای اینکه مرفه هستن، برای اینکه همه چی دارن، هر چی میخوان دارن، از خوشحالی به خودکشی دست میزنن. اعلیحضرت ملت ایران هم خودکشی کرد. من موقعی که میذاشتم اولا گفتم اعلیحضرت ببینید من تا آخرین دقیقه به شما خدمت کردم. بعدا گفتم اعلیحضرت همینطوری ها. الان که میگم خیلی ناراحت میشم، ولی گفتم اعلیحضرت وقتی که حضرت عیسی رو به صلیب کشیدن، رومیا و مردمی هم که طرفدار رومیا بودن اینا خلاصه به صلیب کشیدن، چند لحظه قبل از اینکه از دنیا بره سرش رو با آسمون دراز کرد و گفت خدایا اینها رو ببخش، اینها نمیدونستن چی کار میکنن. ما هم اعلیحضرت از شما تقاضا میکنیم که این ملت ایران رو ببخشید، اونا هم نمیدونستن که چی کار دارن میکنن. خب من برای نسل‌های آینده که دلم خیلی براشون میسوزه، یعنی الان آینده این نسل فعلی رو نمیدونم چی هستش، برای اینکه نسل امروزی که من میبینم فوق العاده من ناراحت هستم برای اینا. باور میفرمایید که من وقتی که تلویزیون میبینم یه عده میبینم چقدر این جوانها چقدر بدبخت هستن، چقدر ناراحت هستن، هیچ کدومشون خنده روی لبشون نیست، هیچ کدوم راحتی ندارن، تمام امیدها و تمام آرزوهایی که دارن صفر براشون. نمیتونن آواز بخونن، نمیتونن موزیک گوش کنن، نمیتونن برن اون چیزی که دلشون میخواد بخورن، نمیتونن اون لباسی که میخوان بپوشن، نمیتونن اون درسی که میخوان بخونن، نمیتونن به اروپا مسافرت کنن، یه جای دنیا رو بشناسن برگردن، نمیتونن رادیوها تلویزیون‌های خارجی رو گوش کنن. چی میخواید دیگه؟ این از این جوان که یک آرزویی داره چی میخواید دیگه؟ بخواد دیگه هیچ کدوم از اینا رو نداره. با چی دلش خوش باشه الان در ایران؟ چه دل خوشی دارن؟ یه دفعه تکون خوردن، الان اومدن همه گفتن ما میخوایم آزادی، میدونن آزادی چیه و آزادی رو میخوان، میدونن، آمدن توی خیابون ریختن جون خودشون رو به خطر انداختن، برای اینکه برنامه نداشتن، کسی رو نداشتن که ما رو هدایت بکنه، وجود کسی نبودش که بگه آقا من هستم پشت سر شما، بگویید هر کاری میخواید بکنید. اینا این کار بکنن و بعد آخر چی شد؟ همه رو کشتن، همه رو اعدام کردن، همه رو تو زندان انداختن. دیگه دلخوشی برای چه؟ آیدی اصلا با وضعی که قرم فعلی هست من هیچ امیدی برای نسل آینده نمیبینم.
نسل آینده چجوری میتونه مبارزه بکنه وقتی که با مرگ توأم باشه؟ بله اگر یه جوانایی بودن که میدونستن یه دموکراسی تو مملکت هست و یه اعتصاب بکنن، مثل اینجا که دائم در فرانسه میکنن، در کشورهای دیگه میکنن، اینا نظرشون رو میان تو خیابون میگن، نتونن بیان حق خودشون رو بگیرن، چه امیدی هستش که این نسل آینده اگر همینجور ادامه پیدا بکنه؟ نسل آینده از بین رفته است. نسل آینده فقط باید از اسلام صحبت بکنه. گویی که من فکر میکنم که به قدر اینها بدی در الان دیدن که شاید این بدی رو تقصیر اسلام میذارن، شاید هم دیگه اینقدر الان به فکر اسلام نیستن، ولی من فکر میکنم میدونم که در هر حال به هیچ وجه مربوطون نمیتونن راضی از هیچی باشن. اگر راضی هستن خودشون راضی نشون بدن، کسانی هستن که یا یک فعالیت‌های خصوصی برای همین دستگاه دارن، حقوقای خیلی بالا دارن، یه راحتی‌هایی دارن و خب اینو زندگی یه به اصطلاح ایرانی‌ها معذرت میخوام یه بخور و نمیری داشته باشن، یه چیز موقتی داشته باشن. ولی برای آینده اگر این وضعیت ادامه پیدا بکنه، نسل آینده هم هیچی نخواهد داشت، وضعشون هم بدتر هم خواهد شد، برای خاطر که روز به روز اطلاعات دنیا بیشتر میشه، روز به روز آزادی‌ها بیشتر میشه، روز به روز همه چی در جاهای دنیا هست، مردم میبینن که مردم دنیا چه زندگی‌هایی دارن و ما که هم سوادش داریم هم فهمش داریم نمیتونیم. جای خجالت هستش که حقیقتا آرزو میکنم که نسل آینده حقیقتا یه نسلی باشه که بدونه که نسل‌های گذشته که یه عده ندانسته اشتباه کردن، پدر مادرها اشتباه کردن، الان این نسل فعلی به رو خودشون نمیارن، ولی همه دشمنای پدر مادر خودشون هستن که میگن شما هستید که ما رو بدبخت کردید. مگر اینکه حقیقتا یک انقلابی بشه یا یک نمیدونم میراکلی بشه، یک نمیدونم معجزه‌ای بشه که وضع برگرده به اینا دوباره بیان. ولی اگر بیان دوباره اینا ایرانیانی هستن که ایران خواهند ساخت. اگر بدونن که ایران آزاده، بدونن که کسی مزاحم نیست، بدونن یه دموکراسی صحیح برقرار هستش، بدونید که اینا ایران رو دوباره از سر خواهند. مثل همون ققنوسی که اول خاکستر شد و بعد دوباره از زمین از خاکستر خودش پرواز کرد و رفت بود. ایران همیشه سربلند بمونه. چرا اینها گول خوردن؟ چه وعده های خمینی داده بود که باعث گول خوردن نسل گذشته ما شد که بیان تظاهرات کنن، بریزن تو خیابون‌ها، شاهو بیرون کنن؟ و خب میبینید شاه هم به اندازه اینها نکشته و رفت. شاه احترام گذاشت به مردم، وقتی دید نمیخوانش گذاشت و رفت. اون جمعیت اون روز که الان 15% جمعیت امروز ایران هستن که میبینیم بقیهش جمعیت ناراضی هستن که الان همینا رو نمیخوان. ببینیم خمینی چی گفته بود که اینها گول خوردن، چه وعده‌ای داده بود. خمینی در مدت 112 روز اقامت خودش در نوفل و شاتو فرانسه حدود 400 تا مصاحبه تلویزیونی انجام داد و این وعده ها رو به ملت ایران داد. حکومت اسلامی یک حکومت دموکراتیک به معنای واقعی کلمه خواهد بود. همه حقوق بشری و از جمله حقوق اقلیت‌های مذهبی کاملا رعایت خواهد شد. من در آینده ایران هیچ سمت و مسئولیتی جز رهبر روحانی مردم نخواهم داشت. کشور ما در منازعه میان اسرائیل و عربها به صورت کامل بی‌طرف خواهد ماند. من ساواک را منحل خواهم کرد و همه گروه‌ها حق خواهند داشت آزادانه به بیان عقاید خود و فعالیت سیاسی بپردازند. اما می‌بینیم که در سال 67 این اتفاق نیفتاد و همه اونهایی که بهشون آزادی بیان داده بود تا اعتراض کنن رو یکی یکی اعدام کرد و کشت. نباید به زندانیان و محکومان دشنام داد و به آنها سیلی زد. اما ساواک رو برداشتیم و وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه و کوفت و زهرمار دیگری رو آوردیم تا کاملا مردم رو از وسط جر بدهند. در زمینه سیاسی و در زمینه اجتماعی زن برابر با مرد و حق مشارکت در امور را دارد. اما بعد از انقلاب و بعد از همه پرسی که 98% مردم بهش رأی دادن، میبینیم که 2-3 سال بعد حجاب رو کم کم اجباری کرد. گفت زن کجا برابر با مرده؟ اصلا زنها حقی ندارن، زنها کجا برابر با مردن؟ و میایم میبینیم که اصلا همه این حرفایی که زد 180 درجه عوض شد. در تشکیل دولت زن مانند مرد حق انتخاب کردن و انتخاب شدن را دارد و کاملا با یکدیگر برابرند. 175 اصل ما داشتیم تو قانون اساسی که وقتی خامنه ای اومد کردش 177 اصل. رهبر مملکت هست که ولی فقیه که همه چی رو میدونه، نماینده امام زمان روی کره زمینه و مردم باید بهش احترام بذارن. همه اون آزادی هایی که در دوران خمینی بود رو از بین برد.
همه مجلس شد یک چیز تشریفاتی، همه قوه مقننه و مجریه و قضاییه شد یک چیز تشریفاتی و در نهایت میبینیم که همه اون چیزها سرش رهبره. همه تصمیم‌های نهایی رو رهبر میگیره. رهبر قانون عزل رو آورد، میتونه حتی رئیس جمهور رو عزل کنه، میتونه رئیس جمهور رو انتخاب بکنه. اصلا من نمیدونم واسه چی انتخابات میذارن، اصلا واسه چی مردم اینا رأی میدن وقتی همه این کارا رو خودشون میکنن و مردم مترسکی بیش نیستن. در واقع ما انقلاب کردیم، شاه رو بیرون کردیم، یک شاه دیگر رو با قوانین اسلامی وارد کشور کردیم. هیچ خدماتی هم ندادن. اگر نیروگاه اتمی داره ساخته میشه، اگر ایستگاه مترویی داره زده میشه، اگر سدی داره ساخته میشه، همش طرحهای شاه بود. حکومتی روی کار اومد که کاملا فاسده، کاملا اختلاسگره و مردم رو فقط یک دستمال میدونه واسه تمیزکاری کردن. یه جا گند میزنن مردم بنزن جلو، مردم برن جلو، شهید بشن، کشته بشن، به جایی که به مردم خودشون برسن، به مردم لبنان میرسن، به فکر شکم گرسنه ونزوئلا هستن، به فکر شکم گرسنه آفریقایی ها هستن، مردم خودشون تو زجر و عذابن. بودجه هایی که باید به مراکز اصلی داده بشه کم شده، بودجه هاشون همش داره واریز میشه به حوزه های علمیه که بخوان شیعه رو در واقع گسترش بدن. با این سرود آخر سلام فرمانده‌ای هم که در واقع سرودن، معلوم میشه که دست کمی از هیتلر و راهی که هیتلر رفت جلو رو ندارن، چون که جدیدن هم مد شده، هی دارن میگن آقا بچه بیارید، تعداد بچه‌ها رو زیاد کنید. همون حرفایی که هیتلر 20 سال قبل از جنگ جهانی زد. و اگر دنیا حواسش جمع نباشه، مردم، جوانهای ما، جوانهای تحصیل کرده که تو ایران هستن حواسشون جمع نباشه، این کشور در سالهای آینده به یک کشور بدبخت تبدیل میشه، با راهی که اینا در پیش گرفتن، با افکاری که اینها دارن پرورش میدن. جدیدن هم که از سال 1399 تو فکر این هستن که خب چون گفتن عملا مسخرهشون کردن دیگه، آقا این چه جمهوریه، هیچی شبیه جمهوری نیست. الان تو این فکرن که بکننش حکومت اسلامی ایران، که اگر این اتفاق بیفته آی مردم دیگه هیچ تفاوتی بین داعش و طالبان و اینا دیگه نیست، حکومت اسلامی ایران بشه. و خیلی جالبه هر چقدر هم میره جلوتر اینها پرروتر میشن. به جای اینکه عقب نشینی بکنن، وقتی میبینن این همه مردم مخالفن، تظاهرات میکنن، کشته میشن، میان تو خیابونها خسارت میزنن، اینها وقیحتر و پرروتر میشن و تصمیمات بدتری رو واسه مردم میگیرن. هر باری که ما اومدیم از سال 77 تو خیابونها سرکوب شدیم و ادامه ندادیم، خسته شدیم رفتیم تو خونه هامون، اینها تجاوز بیشتری به ما کردن، اینها بیشتر ما رو اذیت کردن، اینها بیشتر ما رو تحت فشار گذاشتن. امیدوارم که واقعا به خودمون بیایم، همون 10% هم که با اینا هستن به خودشون بیان و بدونن که ایران رو اتفاقا اینان که دارن تجزیه میکنن و نابود میکنن با کارهاشون، با افکاری که تو سرشون دارن، نه مردم. مردمی که تو خیابون‌ها هستن معترضن به نداشتن نان، رفاه، آسایش، زندگی معمولی خوب. حجاب آخر هم است. اینا رو با هم دیگه قاطی نکنید. همه اینها خودشون، خانواده‌هاشون تو خارج از کشور، بچه‌هاشون دارن اونجا زندگی میکنن، ویزای اونجا رو هم دارن، شهروند اونجا هم هستن. You ask me why they are concentrating so much against me, my person, and accusing me of mass murdering or even money manipulation, which is very far from my nature. They're adopting this Nazi-like propaganda is something quite curious. The history of Iran must disappear. I'm thinking of the year 2000. If we kept our youth and our population out of the orbit of the new technology, how could we be competitive with the rest of the world in the year 2000? Unless we are ready to fall in the category of the 5th or 6th great nations. I'm thinking of the country, of our people, of our future, and he's just want to destroy what I am. That's the difference. I can't say that the silent majority remain silent. And if I let my people down, it was for the purpose that I tried to explain, that a king cannot be a dictator and that a throne could not be based on blood. This is my only
explanation for what it is worth. No, what I miss or what makes me really cry is that we could have been this year, surely by the end of '82, something quite viable. And what are we now? What has it served? The religion? Democracy? Human rights? The rule of the people? این برنامه رو به اشتراک بذارید اونایی که نمیدونن یه ذره کودن عقلن، اونا هم یه ذره دانششون بره بالا، شاید 4 تا مطالعه کنن، با دیدن فیلم ما بیفتن تو اینترنت مطالعه کنن، اگه البته اینترنتی باشه تا اون موقع. تا برنامه دیگه خداحافظ، مگر اینکه شما نذارید این اتفاقات بیفته. بدرود.